رفت عمرم، رفت گرچه بر هدر، نیست خالی سینه از شور و شرر. باغ اندر تیره مه آرد ثمر، عشق در پیری بود پرسوزتر. همچو شیر آیم به میدان هنر، ژاژگویی را دیگر بس میکنم، جهد بر گفتار دلرس میکنم. 5 درکم را مخمس میکنم، شعر را گنج مقدس میکنم. دفترم را میکنم پر از گوهر. چشم پر نور از بصارت کردم، چشم پر نور از بصارت کردم. گوش را دور از حقارت کردم، شامه را پاک از کهارت کردم. ذوق و لمسم را طهارت کردم، تا بیابم ز عالم پاکان خبر. در مخمس نیست گر این 5 حس، جوهر شعرت نمی آید نفیس. زر بخواهی بگذر از فولاد و میس، گر نویسی درد دلها را نویس. باک نه از قاله بر آیی بدر، بر دیار شعر بی باک آمدم. چون پیام قدس بر خاک آمدم، پاک بازم با دلی پاک آمدم. از دلی ناپاک محزون الحذر. در این درگاه مقدسی که استاد ترسنزاده با ارادت اون کس، با تشبث اون کس ساخته شده است و بسیار استادا را ما اینجا تماشا کرده از شعر آنها، از سخن آنها به این راه افتادیم و من همه شما را خوش آمدید میگم. تشکر.
زیبا شود گل به یک هنگو نظر نگیری من از جمالت روشن و زیبا شود شب واکن درم را یک شب واکن درم را یک شب واکن درم را سلام میشه